که تموم میشه چیده میشه کار شما تموم میشه یا اینکه نه همینجوری تا آخر شب ما هستیم بعد که اینجا تموم میشه میان برنامه رو اجرا میکنن خب بعد ما میتونیم بیایم سفره‌ام رو جمع کنیم بعد اونورم هستیم کمک میکنیم به بقیه گروه برای سرو شام. کمک اگر منیجمنت استاف که هر کدوم یه میز مخصوص دارن چجوری باید سرو کنن چجوری هم مهمونا پذیرایی کنن اونا رو نگاه کنیم چک کنیم تا شام. بعد شام هم هستیم دیگه برای سرو کمک میکنیم هستیم خودمون سر میز شام. خوب شد اینجوری؟ حالا ندا یه دونه از اینا بذار زیر سر کوزه از زیر که کوزه زر بیاد بالاتر. میگم گلچینی هست همه چیز رو گفتیم سفره عقد گلالایی کیک پذیرایی شام همه چی دیگه همه چی که حالا شاید بعضی چیزاش به ذهنم نیاد. امروز و فردا نکن امروز و فردا نکن این دل من گناه داره اینجور باهاش تا نکن امروز و فردا نکن. این صندوق چیه توش؟ حلقه هاشون زنیم درش اینجوری باز میذاریم؟ باز میذاریم آره نه بازه بازی مثلا اینجوری که بتونن حلقه‌هاشون رو بردارن. همیشه بعد از اینکه عقد تموم میشه تمام نون پنیر سبزی هم خورده میشه همه میگن میشه بخوریم میگیم آره چرا که نه ببخشید دوباره چرا که نه تصادفی بعد میخورن همچون بهشون هم میچسبه حسابی. آخ خوشمزه هم هست نون پنیر. آخه شما شما نه اشکال نداره نه اشکال نداره اصلا نون و پنیر اینایی که توی سفره استفاده میکنین کدوماشو مثلا وقتی که عروسی تموم میشه یا عقد کدوماش؟ یعنی فکر کنم خیلی چیزا رو شاید بریزین دور دیگه نه؟ سبزیجات و نون و پنیر سبزی رو که میخورن ولی ما این فویلا رو دور اینا میپیچیم که اینا بهداشتی باشه که مردم بخورن آره نون سنگک خوش میکنیم اون نونه رو؟ آره بعد مثلا میتونیم نگه داریم ولی این کار نمی کنیم ما سعی میکنیم هر دفعه تازه‌شو درست بکنیم براشون این طوریه که میشه گلچینا دقیقاً این شروع یه زندگیه به نظر من مهمترین چیز دقیقا. میان میشینن سر سفره عقد همه چی که قول میدن همه چیز به نظر من باید تازه باشه دقیقا. خوب باشه به خاطر همین ما میتونیم این کارو بکنیم ولی نمیکنیم به خاطر که خودمون دلمون نمیخواد و همه چی رو سعی میکنیم تازه براشون بذاریم. خیلی کار خوبیه. از این میزای میوه یه دونه میذارین؟ بستگی داره دیگه بستگی به سالونشون داره مثلا اینجا الان سالون خیلی پره خاطر همین یه دونه میذاریم ولی یه دونه بزرگ میذاریم معمولا یه دونه میذاریم نوعاشو چی خودشون میگن یعنی که نه دیگه همیشه بله ما عکسای مختلف نه نوع میوه به فصله ما همیشه هر فصلی که هستیم 6 تا 7 تا میوه فصل رو براشون میگیریم آره که الان نگاه کنیم انگور توت فرنگی گیلاس خیار نارنگی پرت بیشتر از حتی فکر می‌کنم 6 7 بیشتر از 6 7 مدل آره به فصل عوض میشه دیگه مثلا توی فصل خب گیلاس و توت فرنگی کمتره مثلا الان گیلاس اومده شلیل اومده میوه‌ای فصلن دیگه اینا میوه‌ای تابستونه آره خوبه آره قشنگه خودت دیگه به سلیقه خودت دیگه هر جوری که میخوای درست کن کیک هم باز آلبومای مختلف عروس داماد میان خودشون انتخاب میکنن هر مدلی که بپسندن ما هم همونجوری تحویلشون میدیم. بریم تا آشپزخونه ببینیم غذای خوشمزه که آقای محترم گفتن همه رو خودم درست کردم ببینیم چی کار کردن سری بریم بزنیم. اخ یواش بچه آقای محترم خسته نباشی. مرسی خیلی ممنون شما خسته نباشین.
من که کاری نکردم. خوبین؟ چیکار میکنین؟ کمکتون کنم؟ دیگه الان داریم یواش یواش دیگه غذا آماده است. خب بعد بکشین. نه بله. دیگه شما داریم آماده میکنیم که ظرفا رو همینطور توی شفندیشایی که آوردیم اینجا. آها این همون است که گفتین توی آب می‌ذاریم. آره آره. می‌ریزیم اینا رو قشنگ توش و غذا بعد میره روی شفندیش که اونجا سرو میشه. بعد خدمتتون عرض کنم که چی درست کردین؟ ما امشب باقالی پلو داریم. آها. شیرین پلو داریم با مرغ. باقالی پلو شیرین پلو. خب خودشون میگن چند مدل غذا میخوان؟ بله غذاها رو خودشون انتخاب میکنن، خودشون برحسب کیفیت میخوان. آره چه چیزایی رو که میخوان. ما یه منوی داریم که از اون منو انتخاب میکنن که چی. بله. یا یه نفر بخواد این کارو از اول شروع کنه بعد چی کار کنه آقای محترم؟ برای شروع این کار باید تجربه کافی داشته باشه. دو هفته، سه هفته قبل از عروسی شما ببینیم باید با فلوریس ارنج کنی کارتو، با موزیسین ارنج بکنی، با فیلم بردار عکاس ارنج بکنی، بچه هایی که میان باید کار میکنن و وقتشون رو مثلا بوک بکنی باشن، بعد تایم بذاری واسه اینکه غذاها رو بخوای درست بکنی. مثلا یه همچه عروسی، مثلا 140 تا مهمونی کارهایی که شما کردین، چقدر خرج اون عروس دو مادیشه؟ سوال سختیه. خیلی سوال سختیه. من نمیتونم بهتون جواب بدم. به خاطر اینکه خب عروسی ها مختلفه. هر کسی یه جور پکیجی رو میخواد. گرونش چقدره؟ خیلی زیاد، همه چی عالی. من نمیدونم. نخواهین از من قیمت بکنم. از موقعی که عروس داماد شروع میکنن میان توی آفیس شما، میان میشینن توی شرکت شما، تصمیم میگیرن که شما این کار واسه شون انجام بدین، از اول اولش تا آخرش چقدر چه مراحلی رو طی میکنن؟ چجوریه؟ اونا میان تو آفیس ما، آها، کارا رو میبینن و چیزی که خواستشون است به ما میگن. خب ما برایشون پرایسشون رو میگیم و قیمتا رو بهشون میگیم که به این شکل اوکی بودن که با ما بخوان این کارو بکنن، قرارداد می‌بندن و بعد از بسته قرارداد دیگه اونا به چه کاری تو روز عروسی؟ بعد همه پول اول میدن یا اینا؟ نه نه نه، ما به صورت دپوزیت اول 40% می‌گیریم. 30%ش یه کفته مونده به عروسیشون می‌گیریم. 30%ش هم روز برنامه که همه چی رو مشاهده کردن ازشون مقدمه شد. خلاصه که خیلی شغل خوبیه، واقعا شغلتون خیلی خوبیه، به خدا بهتون تبریک میگم. مرسی. کاش من دیزاینر بودم و عروسی درست می‌کردم این کارا. دیگه سرشون شروع رفتن. بله. رقص چاقو دادین شما؟ بابا رفتن. چرا که نه؟ نمیخوام داشته باشی؟ بل کن دیگه. دریا دریا مروارید خواب میبینم، همه دنیا رو مهتاب میبینم. تقریبا کارامون تموم شده و روز پر کاری رو سپری کردیم. من امروز با ندا خیلی راحت بودم به خاطر اینکه خود ندا کارهای ما رو یه جورایی خیلی دوست داشت، علاقه داشت واسه اینکه مثلا سفره عقد و دیزاین بکنه، دوست داشت ببینه میزا چجوری دیزاین میشه. خوش میگذره وقتی باش کار میکنی. خیلی خوش اخلاق، خسته نمیشی، خندان، فوق‌العاده اخلاق خوب، عالی. کاریه که خیلی استرس داره به خاطر که باید همه چیز سر موقع تموم کنی، اما در کل شغل خیلی خوبیه به خاطر که شاده. اما خب توی این عروسی مهمون نبودم، اومده بودم یه کاری کنم عروسی خوشگل بشه. این بار راه تماس با برنامه رو نمیگم به خاطر که خودتون همه رو بلدین، واسم ایمیل بزنید، خوشحال میشم. دوستتون دارم. چرا که نه؟ امون با من همیشه، که ممنون خدا شم، که ممنون خدا شم.